سلام علیکم. آقا اومدیم با یه پست جدید راجع به اسنپ بایت و اسنپ باکس و اسنپ فود. اگه دوست داریم بدونین که کدومش خوبه، حالا این نظری شخصی منه ها، ممکنه شما اصلا اینو دوست نداشته باشین، بریم مثلا فضانورد بشین دیگه، ولی حالا خواستین اسنپ کار کنین، شاید این پست یه خورده به دردتون بخوره. اگه تا اینجا پست اومدی و هنوز لایک نکردی، اینو لایکش کن که اطلاعات خیلی مفیدی میده. معلومه چه نمیخوای دیگه فضانورد بشه، میخوای اسنپ باشه. خب باشه دیگه، اسنپ هم کار دیگه. آقا نگران نباش ها، پول میده، پول خوبم میده، هیچ نگران نباش. حالا چه فضانورد نشدی ادامهشو گوش کن. آقا ما رفتیم تهران، گفتیم بریم اونجا اسنپ کار کنیم. من خیلی وقت پیش رفتم تهران، تقریبا 20 سال پیش رفتم تهران، اونجا کار کردم. رفتیم پیجینا کار کردیم، بعد رفتیم سر چهار راه واسطاد مسافر کشی کنیم. گفت دیدم بابا اونجا دارن پاتوق میکنن، نمیذارن که همینجوری بیای اونجا به سرتو بندازی پایین کار کنی، باید دعوا کنی، کلی کار خاک بخوری، یمروخ بخوری، یعنی مخ بخوری تا بعد این که بذارن اونجا کار کنی. ولی خدا رو شکر این اسنپ اومد، این بساط پاتوق و نمیدونم این گلدوری پیچ کلا جمع شد، بساطش خیلی خوب شد ها، خیلی خوب شد. ولی خب این اسنپ هم یه مشکلاتی داره دیگه اونجا. حالا من خودم به شخصی زنگ زدم پشتیبانی، گفتم که آقا این اسنپ باک یعنی همون مسافر کشی رو از اکانت من حذف کن، من نمیتونم کار کنم، واقعا اعصابم نمیکشه. حالا دلیلشو میگم دیگه. خانم پشتیبانی گفتش چرا میخوای حذف کنی؟ شما چه داره خوب کار میکنی؟ گفتم شما اونجا اکانت منو میبینی؟ گفتش بابا اینجا کل کار کردید، اینجا هستش، ماشاءالله تو همه شهرها یه جای اجاق باشی نذاشتی چه اونجا تیر نزده باشه، همه جا کار کرده. گفتم آره این کار من اینجوریه، چه خیلی دوست دارم شهرهای جدیدو ببینم، ولی باید حذف کن تا بجم دیگه دلیلشو. گفت باشه حذفش میکنم، دلیلشو بجو من اینجا را یادداشت کنم. گفتم که ببین آبزی، شماها که سوار میشین، یعنی خانوما سوار میشین از پشت، اینجوری میشینین رو موتور، فکر کردین که مثلا موتور اتوبوسه، وقتی شما سوار شدین باید دراز بشه که شما بتونین اونجا راحت بشین. گفتم بابا این یه هوندای دیگه، کل صندلیش 50 سانته، یعنی 25 سانت این سرمایه های من میشینه اونجا، یه 25 سانت شما میشینی اونجا دیگه. این کاری نداره چه، سختی نداره چه، این راحته دیگه. بشین اونجا من ببرم بذارم اونجا، هر جای میخوای بری برو بعدش. ولی وقتی خانم سوار میشدن میگفتن آقا برو جلو، آقا برو جلو، من دارم از پشت میخورم بید، برو جلو. گفتم بابا خانم من دیگه نمیتونم خیلی بیشتر برم جلو، میخوای برم بشینم رو کیلومتر، شما برون من بشینم نگاه کنم. اونا هم میخندیدن، حالا یه کم اینجا لاس میزدیم، پاس میزدیم، ولی دیگه اعصابم نچشید دیگه. گفتم خانم من واقعا نمیتونم کار کنم، این اکانت منو حذفش کنین، این بایک منو حذف کنین من راحت بشم. واقعا این خانم خیلی اذیت میکرده. یا مثلا میگفتن که آقا ترمز نکن، آخه من از پشت میخورم بهت، اینجوری میخورم بهت. خب من ترمز نکنم از پشت میزنم یه ماشین و اینجوری لهش میکنم دیگه، ما چی له نمیشیم اونا له میشن. خب من چیکار کنم؟ ترمز نکن، برو جلو بشین. ولی از نظر کرایه انصافا مسافر کشی از همهشون بهتره. حتی من به خانم پشتیبانی گفتم که خانم ببین اکانت های مردا رو از زنا جدا کن که من راحت بشم دیگه. اول ببینم که اینی که این اسنپ خواسته میخواد بره یه جایی یه وره، این خانومه آقای، اگه خانومه من اصلا اون سرویس رو نگیرمش، اگه آقای خب میگیرم راحت اونجا میشینیم از درد دل میکنیم، یهو میبینیم رسیدیم اونجا. کرایه هاشم خیلی خوب بود، واقعا خوب کار میکردیم. من اون موقع تقریبا یه 5 سال پیش صبح ساعت 8 میزدم بیرون، ساعت 12 یک دیگه 700 تومن 600 تومن اون موقع ها، الان خیلی بیشتره، میزدم میرفتم دیگه. بعدش هم میرفتم صبحونه میخوردم، بعد دوباره میومدم کار میکردم. یه روزی مثلا 1,500 1,200 اینا میزدیم، اون موقع پول خوبی. متاسفانه پشتیبانی گفتش همچین امکانی فعلا نیست. منم الان نمیدونم واقعا الان همچین امکاناتی گذاشتن اسنپ اینقدر پیشرفت کرده که همچین امکانی بذاره یا نه. ولی خب دیگه حذفش کردیم، رفتیم سراغ باکس. بعد اون موقع ها هنوز فود
تازه اومده بود، من هنوز فود کار نکرده بودم. رفتیم سراغ باکس. آقا از مثلا انقلاب میگرفتیم تا تدریج یه 120 تومن 100 تومن اون موقع ها کرایه میزد. خوب بود، کرایه هاش کمتر بود ولی خب دردسرش هم کمتر بود. یه مدت هم با باکس کار کردیم ولی دیدم مثلا باکس هم مشکلات خودشو داره دیگه. میری اونجا مثلا طرف میگه برو من کرایه رو میزنم، به خدا میزنم، به والله میزنم. آقا میومدیم مثلا من دیگه 2 ساعت 3 ساعت کلا سرویس میرفتیم، اما فکرمون اونجا بود که ببینیم اون 100 تومنه رو میزنه یا نمیزنه. 2 روز میزشت نمیزد، 3 روز میگذشت نمیزد، بعد زنگ میزدی رد تماس میکرد. خلاصه دیدم بالا بردنش هم بود دیگه، باید سوار میشدی آسانسور میرفتی اونجا تعظیم میکرد، 2 دستی تقدیم میکردی طرف بسته شد، بعد یهو میبینی چی حالا اومد گفتش که برو میزنم. وقتی هم که شما شنیدی برو میزنم یعنی دیگه ول کن دیگه. من زده بودم اون موقع میزدم پول رو، من نمیخوام پول تو بدم، برو دیگه سرمونو درد نیار. بعد یه روزی داشتم توی همین اسنپ باکس یه نفر اعصاب ما رو خراب کرده بود، داشتم میرفتم شیرین دیدم یکی از بچه های تقریبا اون طرف های ترشت منو دید. اون موقع ها من خیلی رفیق باز بودیم اون منو دیدم که داره با فود کار میکنه، اسنپ فود که اومده اون موقع رفته بود اسنپ فود داشت کار میکرد. گفتم چه جوریه مشمت؟ اونم گفتش که بابا بیا خیلی خوبه این اسنپ فود، خیلی بهتر از مسافر کشی و باکس کشی و ایناست. گفتم که باشه منم بیام ثبت نام کنم. آقا ما رفتیم دفتر اسنپ، اون دفتر چه نرفتیم اونجا سر میدون رفتیم گفتیم آقا اسم منم بنویس اونجا اسنپ فود ثبت نام کردیم و بعد شروع کردیم کار کردن دیگه. ما اون مشکلات اون برو جلو رو نداشتیم. خب این خیلی خوب بود. بعدش دیگه اسنپ که این باکس بود مشکلات باکس هم که نبود دیگه، برو میزنم رو نبود، چون که کرایه رو اسنپ خودش زحمت چوش کشیده بود گرفته بود، فقط میگفتش که این وسایل رو ببر کرایه‌شو من بهت میدم. کرایه ها هم خوب بود دیگه، 2 قدم راه میرفتی 30-40 تومن میگرفتی. شهرهای دیگه خیلی کمتر میزدن، اون موقع 15 تومن 20 تومن میزدن، تهران 2 برابر میزد. ما همینجوری موندیم و کار کردیم تا رسیدیم به امروز که دیگه الان این اسنپ فود و اینا دیگه برای همه شناخته شده است دیگه. خیلی از بچه‌ها اسنپ فود اینا کار میکنن، ولی من خوابگاه که بودم اونجا میدیدم که بچه‌ها اسنپ باکس هم خیلی کار میکنن، ولی اسنپ باکس رو کمتر میدیدم بچه‌ها کار میکنن. خیلی شاید اذیت میشدن، حالا چه مشکلی بود من نمیدونم، اون چه مشکلی داشتن کار نمیکردن. ولی اسنپ باکس مخصوصا اون مسیرهای طولانی، مثلا من ستارخان بیشتر اونجا میچرخم، از ستارخان مثلا میرفتن افسریه اینا مثلا 250 تومن اینا کرایه میگیرن، خوبن دیگه، اونا کار میکنن، کرایه‌شو دوست دارن، اون مشکلاتش هم دوست دارن، کنار میان بیشتر تو خوابگاه اونا کار میکردن. حالا این خوابگاه هم خواستیم بدون این وضعیت خوابگاه ها تهران چجوریه. این قدر من این خوابگاه خوابیدم اینا کلی خاطری دارم، از بچه هاش هم از مسئولاش هم از اون ساس ها و حشرات موذی دوست نداشتنه اونجا خیلی خاطری دارم. ما خواستیم تو کامنت ها بنویسین که یه دونه موضوع جداگانه هم واسه این خوابگاه های تهران بسازم، تجربیاتم بگم که خواستیم بریم اونجا بدونیم دیگه با چی طرفیم اونجا. اسنپ فود هم که الان کرایه هاش تقریبا دیگه کمتر از 50 تومن نمیاد تهران، شهرهای دیگه 30-40 تومن هم میاد. حالا کمیسیون هم گذاشتن اونجا، ولی تهران بدون کمیسیونه فعلا. تهران چرز بدون کمیسیونه، کرایه هاش هم 50-60-70 یه دور میچرخه، کسی بر نمیداره 100-120. کرایه ها خوبه، بد نیست. تقریبا هم شما میتونین ساعتی حدوداً 250-300 بستگی داره که شما چقدر اونجا کار کرده باشین، یه محله رو بشناسید. سعی کنین رفتین تهران یه محله رو انتخاب کنین اونجاها بچرخید. حالا من بیشتر ستارخان بودم، مثلا ترشتم کار کردم، اون طرفام بودم، استاد موین بد نیست، سعادت آبادم خوبه. یه محله رو انتخاب کنین اونجا بچرخین که به محله تسلط کامل داشته باش دیگه. اسم رستوران اومد ذهنت بدونه که اون رستوران کجاست، غذا رو زودتر آماده میکنه، زود تحویل میده، یا میری اونجا 2 ساعت باید واسطی.
اونا رو بشناسیم، سوپرمارکت ها رو بشناسیم، محله رو چه شناخته این ساعتی 250 300 راحت میتونین کار کنین. بچه ها اونجا بودن 3 تومن 3.5 کار میکردن. من بیشتر 2.5 کار کنم میام خونه دیگه، میام خونه میرم، یعنی خوابگاه. خونه چه نیست، میرم خوابگاه پیش اون حشرات دوست نداشتنه، اونجا میشینم فیلم اینا میبینم با اونا. از نظر تعمیرات و نگهداری موتورم باید شما یه چیزایی بدونید دیگه. اینجور قرار نیست که مثلا سفینه فضایی تعمیر کنی، قراره یه هوندا رو حالا یه ایراد کوچیکی داشت خودت بتونی اونجا تعمیر کنی. مثلا بخوای واسه هر چیزی بری اونجا تعمیرگاه، هم وقت تلف میشه کلی و همین که هزینه‌ش هم خیلی زیاده دیگه. با مثلا اونجا دست میکشه رو موتور میگه که بده مثلا 1 تومن. آخه مثلا میگی واسه یه کار کوچیک دیگه 1 تومن نمیگیرن که. امیدوارم این ویدیو هم مفید باشه، به دردتون بخوره. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. تو کامنت هم بنویسین که راجع به چه چیزایی میخواین من ویدیو بسازم، موضوعش چی باشه که به دردتون بخوره.